سلام، روزتون بخیر. الان یک شنبه است و دارم میرم دانشگاه. دیشب تمام وسایلمو جمع کردم و قراره 2-3 شب برم خونه دوستم بخوابم و اینجوری هم که خیلی خوشحالم. یه انگیزه و امید شد برام که این هفته بتونم ادامه بدم و با خوشحالی هفته‌مو شروع کنم. یعنی ما از هفته قبل پلن ریختیم، برنامه‌ریزی کردیم برای اینکه من از اول هفته بیام و دیگه برنگردم خونمون. یعنی من کلا وسایلمو برداشتم که مستقیم بعد از دانشگاه برام خونه دوستم اینا بمونم. و اینکه مامانش و خواهرش میرن مشهد. دوستم تنها بود. به من و یکی از دوستای دیگم که 3 نفری با هم دیگه دوستیم گفتش که شما بیاین خونه من بمونید، خونه ما بمونید. و ما هم اینجوری بودیم که حتما، چرا که نه. دیگه از خدا خواسته وسایل جمع کردیم و داریم میریم که 2-3 شب خونهشون بمونیم. خیلی خوش میگذره مطمئنم. در کنار اینکه خوش میگذره، یه پوان مثبتی که داره اینه که من هر روز باید این مسیر رو میرفتم میومدم. یعنی دوشنبه، سه‌شنبه، چهارشنبه رو باید میومدم برمیگشتم. دیگه الان راحت خونه اونا تقریبا با دانشگاه 1 رو یا 20 دقیقه فاصله داره. کلا خیلی راحتم از این نظرم. بعد اینجوری که گرز نایت داشته باشیم و کلا پیش هم باشیم، داشته باشیم خوبه دیگه، باعث میشه آدم رفرش بشه، انرژی داشته باشه برای ادامه زندگی. کلا خوبه. ما این اکیپ 3 نفرمون از دوران راهنمایی و 3 نفرمون از دوران دبیرستان شکل گرفت، ولی 2 نفرمون از دوران راهنمایی. بچه‌ها این ملت امروز دارن بد رانندگی میکنن، من برم تا کار، دست خودم ندادم. میبینمتون. صبح بخیر. سلام، روزتون بخیر. امروز دوشنبه است. به قیافه داغون من توجه نکنین. من خونه دوستم بودم. دیشب با هم دیگه خوابیدیم و حالا ویدیو گرفتم، ویدیو رو براتون گذاشتم. و اینکه صبحونه خوردیم، یکی از دوستامو رسوندم سر کار و الان دارم میرم دانشگاه. یعنی عشق میکنم. 1 رو کلن از خونهشون تا دانشگاه فاصله است. بعد من هر روز 2 ساعت میکوبم میام تا دانشگاه. میرم دانشگاه، 1 کلاس دارم، باز دوباره میرم خونهشون نهار میخورم. ویدیویی که میخوام بذارم و ادیت میکنم، احتمالاً یا شورت میذارم یا ولاگ ادیت میکنم. بعدش یکم استراحت میکنیم و فعلا فردا هم دوباره هستم. وضعیت منه واقعا نمیفهمم.